خب یه جست عکسم بگیر. نورت بذار سب کن نور تنظیم کنه. خب 1 2 سیب 1 2 هلو 1 2 گلابی 1 2 زردالو هلو. خب حالا برو. میوه له میشه. بعضی تو تحمل کرد. چی هن اینا؟ اینا سرکه سیب، روبهن، قیسی، گردو، نه هم محصولای همینجا. انجیر خوشکن گردو. این انگوره هم بگیرم. توت خشکم داری.